سلام بچه‌ها، حالتون چطوره؟ به چنل خودتون رامتین آرمی خیلی خوش اومدید. خب بچه‌ها، همونطور که متوجه شدید توی این سفر آمریکایی که من داشتم قراره که یک روز به سبک کانادایی و یک روز به سبک امریکایی زندگی کنیم. حالا من یه سری تصویرها رو توی آمریکا گرفتم ولی برای کانادا احتیاج بود که اینجا بشینم. الان برگشتم خونه بشینم و توضیح بدم و بریم هر قسمت رو با هم دیگه نگاه کنیم. بچه‌ها حتما از این پلیلیست حمایت کنید، حتما لایک و سابسکرایب کنید و دیگه همین. دمتون گرم. حتما کامنت هم بذارید، لایک کنید. اول میریم سراغ صبحونه. توی صبحونه ما در آمریکا بیشتر پنکیک میخورن و طبق تحقیقاتی که کردم پنکیک میخورن و سوسیس و ما رفتیم پنکیک فروشی با دوستم میلاد و اولین قسمت پنکیک خوری رو بریم که با هم ببینیم. خب اومدیم پنکیک فروشی در امریکا ببینیم که به چه صورته. اینجا رو نگاه، همه اومدن پنکیک میخورن. ببین همه اومدن اینجا دارن پنکیک میخورن. خیلی جالبه. بذار منوش رو چک بکنیم. من یکی از چیزایی که خیلی دوست دارم بلوبری پنکیک. کدومه؟ بلوبری پنکیک. این بنانا بلوبری پنکیک. $15.5 یعنی 1,000,000 تومان پنکیکشه. خب بنانا پنکیک، بیکن، بلوبری. خب اما من یه دونه بلوبریشو میخورم. تو چی؟ بلوبریش اینا خوشمزه. آره من بلوبری اوکی ترم. من زبونم بنده. من اینو میگیرم. کوکوناتم میشه این دوتا باید چیز باحالی بشه. این پنکیک ما اومد با خامه است. وسط ببرن اینو یک لایه خارمداش بذارن. کره خامه اضافه. اینا هم سیروپ. این سیروپ برای شما. بلوبری که من 6 تاییه. اینم این برای منه، برای کوکوناته. برای کوکوناته که این 3 تاییه. اینم همون میپل سیروپ که عادیه برای اینم سیروپ عادیشه دیگه. این البته بهترینشون از کانادا میاد اگه واقعا بهترین از کانادا میاد. آره بعد بریم کانادا ببینیم که میپل سیروپ کانادا خیلی معروفه. ایول. خب من هیچ وقت فکر نمی‌کردم پنکیک ماره چیز باشه، ماره آمریکا باشه، ولی میریم میزنیم بر بدن. اینجا رو نگاه کنید، بلوبری رو نگاه کنید. اللاش اوه عاشق اینم، ولی از این حالتا که طبقه روش میاد، شکلات میریزی روش، اینجوری نوتلا رو میریزی اینا. وای پنکیک اصل امریکایی. ببین میلاد چی درست کرده، انداخته رو هم دیگه. آره اونا رو هم تو هم باید استک. اوه اوه میشه جون. اینا هم ریخته روش. الان ردیفش میکنم. چی شد؟ این شد. روشم کرده دیگه؟ یه ذره بزن که ازش خوشمزه. یه دونم از اون برای روش یه تزیین اینجوری بزنم. چیا رو نگاه از اینجا رو نگاه. حالا اینجا رو اوه توی کانادا صبحونه‌اش مشابه آمریکایی، اما چند تفاوت و به حال گزینه‌های محبوب محلی هم وجود داره. حالا داستانش چیه؟ داستانش اینه که اون پنکیکی که ما توی آمریکا خوردیم یه شربتی باهاش بود، یه مربایی باهاش بود که همون شربت افرای کاناداییه و بنابراین میشه گفت این پنکیک یه جوری مشترک بین دو تا کشور، یعنی هم توی خیلی کانادا اینو میخورن هم توی آمریکا میخورن. غذای دیگه که توی کانادا میخورن اسمش از پیمیل بیکن. این نوع بیکن یه بیکن کاناداییه که یه گزینه خلاصه خیلی محبوبه. برخلاف بیکن معمولی، پیمیل بیکن یکم ضخیم‌تره و با آرد ذرت هم پوشونده میشه. چیز بعدی که خیلی اینا میخورن تخم مرغ و سوسیسه. بعدی نون تست و مارمالاد یا مرباه که خیلی ساده است اما پرطرفداره و معمولا همراه کره یا مربا سرو میشه. چیز بعدی که اینا میخورن و منم دوست دارم هش براونه. هش براون یه سیب زمینی رنده شده و سرخ شده که همراه با تخم مرغ و سوسیس و بیکن مصرف میشه. مورد بعد و تفاوتی که بین یک روز زندگی کانادایی و یک روز زندگی آمریکایی وجود داره فرهنگ و دینشونه.
واقعا من توی آمریکا چیزی توی این قضیه حس نکردم، چون من رفتم نیویورک و رفتم کالیفرنیا. این شهرها به علت اینکه خیلی آدمای مهاجر توش هستن، یه مقدار این مسئله اونقدر بحرانج نیستش، بیشتر توی استانهای وسطی آمریکا به این صورته. حالا بذارید بهتون توضیح بدم. توی آمریکا خیلی تو مراسم مذهبی شرکت میکنن، به ویژه تو مناطق جنوبی که به کمربند انجیلی یا بیبل بلت معروفه. اهمیت مذهب تو زندگی شخصی در کانادا اینطوریه که خیلی مذهب بخش مهمی از زندگی اونا رو تشکیل میده. یکی از نمونه‌های برجسته رفتار مذهبی کانادایی ها حضور در کلیسا هر یک شنبه است. یعنی من دوستان پرسیدن گفت اینا هر یک شنبه پا میشن میرن کلیسا و این قضیه یه رسم هفتگی براشون حساب میشه که اونجا به حال عبادت میکنن و دعا میخونن و سرودهای مذهبی میخونن و اینجور داستانا. آمریکایی‌ها قبل از وعده‌های غذاییشون یه رفتار مذهبی رایج دارن که توی این فیلم‌های قدیمی چیزام دیدیم، ما آمریکایی هم دیدیم که اینا همیشه قبل از غذا خوردن شکرگزاری میکنن از خدا و غذا و نعمت‌ها و اینا شکرگزاری میکنن و این واسه همین یک مراسم ویژه‌ای دارن خودشون به اسم تانکسگیوینگ که تو کانادا هم هست، ولی توی آمریکا یه مقدار این قضیه بیشتر و ویژه‌تر و حادتره. حالا میخوام راجع به راستگراییشون صحبت کنم. یکی از نمونه‌های بارز رفتار راستگرایی در آمریکا حمایت قوی از حقوق مالکیت اسلحه است. افراد گروه‌های راستگرا به ویژه حزب جمهوری‌خواه و سازمان‌های مانند انجمن ملی سلاح یا NRA به شدت از حق حمل و مالکیت اسلحه بر اساس متمم دوم قانون اساسی ایالات متحده حمایت میکنن که منم توی آمریکا چون این تجربهشو نداشتم رفتم اسلحه فروشی و اسلحه هاشو تست کردم، دستم گرفتم واسه اولین بار یه اسلحه واقعی بجز کلاس آمادگی چی بود حرف و فن دستم گرفتم و به حال هر کدوم اسلحه بود که واقعا از اونش یه جوری پشمریزون بودش که میتونست آدم بکشه. یعنی این اسلحه ها چیزی بودش که میشد باهاش آدم کشت و خیلی تو آمریکا این کارو میکنن. به خاطر همین خیلی برام جذاب بود که رفتم توی از این مغازه ها که بریم که نگاه کنیم توی این مغازه خلاصه چه اتفاقی افتاد و به حال اسلحه‌ای که تست کردم و قیمت‌ها و فلان و این داستانا. خب اومدیم اسلحه فروشی، بریم مثلا منم اجازه میدن ما فیلم بگیریم داخلش، بریم اسلحه ها رو ببینیم، تمام چیزش هم اینجا نوشته، قوانینش هم نوشته. Which one is the more expensive guns? Oh, $1200. This one is for police? Yeah, it's the same. Oh, $1200. به. عجب چیزایی داره. این $800 با خیلی خوفه این اسلحه ها و یه سری هم اسلحه اینجاست. اونو نگاه عجب چیزیه اون ارتشیه. واو خیلی خفنه. اینا یکم ساده تره. $700. Same concept, just. $700. Can I touch all of this? Yeah, can we get a driver's license real quick? Driver's license. And then which one did you want to see? Special, more special. More special one? Okay. Yeah. Wow. I'm scared. So when it comes to handling it, First so just time. make sure. Wow. It's چیزی مگه توشه؟ نه ولی بعدی Oh. It's a rules, yeah? Okay. خیلی این خفه. بذار یه دونه اسلحه بزرگم تاچ کنیم ببینیم اونا چجوریه. Wow. Is used for that one? No. That's for like a rifle. Okay. And can I touch one of special of that? این نزدیک $900. It's a good style. Yeah. Can you take a photo? گرفتی؟ Wow. So nice. Here we go. عجب چیزای خفنی بود. این از همه کوچیک‌تره. این اسلحه از همه کوچیک‌تره و $600. خیلی ترسناک بود واقعا. اینا کم خوب. خیلی ترسناک بود واقعا. اصلا اولین بار بود که اسلحه دستم گرفتم. اصلا خیلی یه حال عجیبی بود. ترسیدم اصلا. بعد طرفم میگفت رو به دیوار بگیر. قانونش اینجوری بود که میگفت فقط رو دیوار بگیری و اینا. اصلا یه مقدار آره تو خودم چیز کردم. خرابکاری کرده بودم. وضعیتی بود. حالا بریم سراغ کانادا. توی کانادا این حضور در کلیساها و
بودن تو مراسم مذهبی اینا یه مقدار کمتره. استانهای غربی و توی کبک حتی باز هم کمتره از بقیه کانادا هم دوباره کمتره. خیلی‌ها تو کانادا خودشونو بدون مذهب میدونن یا اصلا میگن ما خدا رو قبول نداریم، ما اصلا بیدینیم، یه همین چیزی. و توی سالهای اخیر تعداد افرادی که بیدین هستن توی کانادا خیلی بیشتر شده. حالا میخوام راجع به تکی کلامای کانادایی و آمریکایی با هم دیگه صحبت کنیم. یه سری تیکی کلمه هستش که وقتی یک کانادایی استفاده کنه تو آمریکا قشنگ متوجه میشه که، یعنی اون آمریکایی متوجه میشه که این مال اینجا نیست، مثلا مال آمریکا نیست، مال کاناداه. حالا داستان چیه؟ مثلا اینه که توی کانادا میگن که مثلا it's a nice day، ولی توی مثلا آمریکا هم چیزی نمیگن. یعنی اگه کسی این ای آخرشو بگه متوجه میشن که این طرف مال کاناداه و مال آمریکا نیست، ولی تو آمریکا اینو نمیگن. این مورد اول. مورد دوم، موقعی که میخوای بری دستشویی، مثلا تو رستوران اینجا دنبال دستشویی میگردی، مثلا میری از یکی سوال میکنه دیگه، میگه که مثلا where is the washroom، خب مثلا میگه دستشویی کجاست. ولی توی آمریکا واشروم نمیگن، تو آمریکا میگن رستروم و این خیلی جالب بودش دیگه. یعنی من رفتم اونجا فهمیدم که همه دارن میگن رستروم میشه همون دستشویی اینا، ولی توی کانادا بیشتر که میگن واشروم یا میگن حتی بافروم همون، ولی همون دستشویی محسوب میشه. و این یه چیز دیگه که واقعا توی کانادا و آمریکا این تمایزش حفظ میشه، یعنی تمایزش اینجوری نشون میده. بعدی تیکه کلمه بعدی دابله. توی کانادا این اصطلاح برای سفارش قهوه، یعنی 2 تا شکر و 2 تا کریم هستش و 2 تا خامه یعنی هستش، که معمولا هم توی به قول معروف ترین رستوران زنجیره قهوه توی کانادا تیم هورتنزه، اسمش از تیم هورتنز، ولی تو آمریکا همونطور که میدونید ستار باکسه. بعد دیگه این که به خاطر همین توی آمریکا این قضیه، این عبارت تقریبا کمتر شناخته شده است و توی آمریکا استفاده نمیشه از این قضیه و از این کلمه دابل، چون استارباکس هم این دابل رو نداره. توی کانادا به کلاه زمستونی پشمی میگن توک، ولی تو آمریکا به کلاه زمستونی پشمی میگن بینی. حالا در ارتباط با نوشابه میخوام بگم، توی کانادا، توی بیشتر مناطق کانادا به نوشابه گازدار میگن پاپ، ولی توی آمریکا بیشتر میگن سودا. اینم جالبه. البته بگم تصحیح کنید منو، یعنی من تحقیق کردم و بچه‌ها پرسیدم، بچه‌ها که دوستام آمریکا بودن از اینجا پرسیدم و به این نتیجه رسیدم. ولی اگر شما چیزی میدونید که میتونید بهش اضافه بکنید حتما تو کامنت ها بنویسید. توی کانادایی به کفشای ورزشی میگن رانرز، خب، ولی تو آمریکایی به اون کفشای ورزشی مثل نایک و اینا میگن سنیکرز. خب حالا میخوایم راجع به تیپ و پوشش صحبت کنیم. توی آمریکا به ویژه توی شهرهای بزرگ مثل نیویورک و مثلا شیکاگو و واشنگتن دی سی و اینا، لباسای رسمی یه مقدار رایج‌تره پوشیدنش، به خصوص اینکه اونجا خب صنایع مالی حقوقی شرکت‌های بزرگتری هستش و با توجه به اون یه مقدار کت شلوار و لباسای رسمی در محیط‌های کاری محافظه کارتر بیشتر دیده میشه. البته در مناطق تکنولوژیک مثل سیلیکون ولی در سمت غرب امریکا، یعنی همون منطقه منطقه سان فرانسیسکو که مثلا شرکت اوبر هست، شرکت فیسبوک هست، شرکت فکر کنم حتی آمازون هست، در اونجاها یه مقدار لباسا راحت تره به نسبت به شرق آمریکا. در زندگی روزمره آمریکایی‌ها معمولا لباس رسمیشون مثل جین و تیشرته. این سبک لباس هم تقریبا در همه جای آمریکا رایجه و در مکان‌های عمومی مثل مرکز خرید و پارک‌ها بیشتر مردم لباس راحتی می‌پوشن و منم رفتم آمریکا یه جا لباس راحتی، یعنی رفتم مرکز خرید و بریم ویدیوشو نگاه کنیم. خیلی لباس‌ها عین همون جایی بود که اینا می‌پوشن، اینجا می‌پوشن. عین همون بود. بریم ببینیم. همینجور که داریم اینجا رد میشیم این استون مارتین رو نگاه بکنید. استون مارتین $345,000 رینگو نگاه. خوشگله. DB12. خب حالا ما واسه اینکه بیایم سیستم لباس پوشیدن و فرهنگ اینجا رو ببینیم در آمریکا، ترجیح دادیم که بیایم به یه مال توی کالیفرنیا و ببینیم که تیپ مردم چطوریه. تیپ مردم به صورت سنتی در ایالت مثلا تگزاس اینا اون حالت لباسای تگزاسی و کلوکاوایی و اینا هست، ولی توی ایالت‌های دیگه خیلی این قضیه باب نیستش و اونجایی که همیشه اینجا هوا خوبه توی این حداقل ایالت،
همه با شلوارک و لباس‌های مثلا چیز میان، لباس‌های خیلی مثلا حالا نازک‌تر و اینا میان، مگر اینکه شبا کم خنک بشه، مثلا به قول معروف یه هودی تنشون باشه، یه کاپشن ریزی یا یه بولیز آستین بلندی، یه همچین چیزی. ولی به طور کلی همه آدما خیلی ساده لباس میپوشن و حتی خیلی موقع اصلا به قول معروف انقدر ساده میپوشن، اینجا هم هستش با دمپایی مثلا برن بیرون، آره انقدر ساده میپوشن که اصلا ببینیشون تعجب میکنی. یعنی من فکر میکنم از نظر تیپ و اینا کشورهای مثلا خاورمیانه خیلی مثلا بیشتر به خودشون میرسن تا مثلا آمریکا. خب حالا بیایم راجع به کانادا. کانادا هم سبک لباسای غیر رسمی رو ترجیح میدن، اما چون آب و هوا یه مقدار اینجا سردتره در خیلی از مناطق کانادا، لباسای گرم و راحت مثل کاپشنای پفدار، چکمه‌های زمستونی و به حال لباسای پشمی یه مقدار رایج تره. حالا میخوام راجع به تیپ کابوی صحبت کنم. تیپ کابوی استایل یه سبک لباس پوشیدن خاصه که از فرهنگ کابوی آمریکایی و مکزیکی قرن 19 الهام گرفته شده. چیزایی که ما تو فیلم‌های وسترن میبینیم که به اسم غرب وحشی آمریکا تقریبا بهش گفته میشه، این قضیه چون تقریبا اونجا دست اسپانیا و مکزیک و اینا بوده، تیپ لباس پوشیدنشون به تیپ اون گاوچرونای اونجا بوده و ما بعداً فیلمایی که حالت وسترن دیدیم که مثلا حالت تگزاس و اینا بوده، فیلمایی که دیدیم ما به این شکل آمریکایی‌ها رو میشناختیم در خیلی از فیلمایی که دیدیم. ولی این تیپ فقط مربوط به همونجاست و این الهام گرفته از همون پوشش سنتی گاوچروناست که به عنوان کارگران در مزارع و دامداری‌ها کار می‌کردن. حالا میخوام راجع به زبان صحبت کنم. زبان رسمی در کانادا و آمریکا. در آمریکا ما یک دونه زبان داریم، زبان انگلیسی. این تنها زبان رسمی آمریکاست، ولی زبان دومش میشه اسپانیایی ولی رسمی نیستش، یعنی توسط کشور به عنوان یک زبان رسمی شناخته نمیشه ولی پرکاربرده. یعنی میشه گفت بخشای بزرگی از جنوب غربی ایالات متحده از جمله ایالت‌های مثل تگزاس، کالیفرنیا، نیومکسیکو، آریزونا و نوادا زمانی جزو امپراتوری اسپانیا و بعد مکزیک بودند و بعد از جنگ مکزیک و آمریکا در سال 1846 تا 48 این مناطق به ایالات متحده الحاق شدند، اما جمعیت اسپانیایی زبان زیادی در این مناطق باقی موندن. حالا چند تا کلمه اسپانی هم یاد گرفتم که بریم ببینیم چیه. اولین کلمه که خب سلامه، هولا. دومین کلمه بوینس دیاس، صبح بخیر. سومین کلمه بوینس تردس، عصر بخیر. چهارمین کلمه حالت چطوره، کوما استاس. حالا خوبم چی میشه؟ استوی بین گراسیاس. بعدی مثلا میخواد بگه خیلی خوب و شما، میشه موی بین وستد. بچه اگه تلفظ اشتباه کردم ببخشید دیگه، من مامانم لیسانس اسپانیش داره به خاطر همین یه چیزای ریز بلدم، مثلا شنیدم و اینا همیشه. حالا بریم راجع به کانادا صحبت بکنیم. کانادا دو تا زبان رسمی داره که توسط دولت به زبان رسمی به حال شناخته میشه. اولین زبان که انگلیسیه، به علت اینکه حالا تاثیرات بریتانیا و خود آمریکا بوده که روی کانادا گذاشته، ولی دومین زبان فرانسه است که زبان رسمی این کشور محسوب میشه و خب سلامش که میشه بونژور. من تلفظش شاید خیلی خوب نگم که سلامو هم بونژور هم میشه سلام، هم انگار میشه شب بخیر، نمیدونم، مطمئن نیستم. بعدی سالوت که میزنیم میگیم سالوت فرانسویه ولی سالوت همون معنی سلام میده کلا. خب حالت چطوره میشه کوما سوا. خوبم ممنون میشه ساوا بین مرسی. حال شما چطوره میشه کومند آلیوود. بعد میشه خیلی خوب و شما میشه تری بین ایوو. بچه خیلی سخت بوده، هی ناچارشون هم کات بدم چون هی اشتباه میگفتم، خلاصه که از من قبول کنید دیگه. خب حالا بریم سراغ مورد آخر که میشه مورد خوردن. به طور کلی مردم آمریکا نسبت به مردم کانادا خیلی بیشتر غذا میخورن. این تفاوت در چندین جنبه از رژیم غذایی و سبک زندگی دیده میشه. مثلا مصرف کالری. در آمریکا میانگین مصرف کالری روزانه افراد یکم بیشتره. چرا؟ چون آمریکایی‌ها به دلیل رژیم غذایی چربتر و استفاده گسترده از غذاهای فرآوری شده، فست فودها و غذای آماده به طور متوسط کالری بیشتری مصرف میکنند. فرهنگ مصرف غذاهای بزرگتر یا لارج پورشن سایز هم در آمریکا رایجه که باعث افزایش مصرف میشه. حالا در کانادا رژیم غذایی تقریبا مشابه آمریکاست ولی مصرف کالریش کمتره. رژیم غذایی کانادا به دلیل تاثیرات فرهنگی مختلف از جمله فرهنگ‌های اروپایی و اقوام بومی یک کم سالمتر از
آمریکاست. حالا میخوام راجع به فست فود صحبت کنم. فست فود که میدونید مهد فست فود آمریکاست و فست فود در فرهنگ غذایی این کشور جایگاهی ویژه‌ای داره. مصرف غذای سریع و آماده در آمریکا بیشتره که معمولاً کالری بالایی هم دارن. آمریکا به دلیل زادگاه بسیاری از فروشگاه‌های بزرگ زنجیره فست فود مثل مکدونالدز و برگر کینگ و خلاصه وندیز شناخته میشه. فرهنگ فست فود در آمریکا خیلی عمیقه و به دلیل دسترسی آسون، قیمت‌های مناسب و سرعت سرو بسیاری از مردم به سمت این نوع غذاها جذب میشن. زندگی به هر حال پرشتاب در آمریکا باعث میشه که افراد بیشتری هم تمایل داشته باشن از این غذاهای آماده و سریع استفاده کنن. خب در کانادا مکدونالدز و برگر کینگ و اینا هم هستش، اما معمولا کانادایی‌ها سعی میکنن به جایی که برن مثلا مکدونالدز و برگر کینگ و اینا، کار خودشون رو با تیم هورتونز حل کنن و اونجا قهوه و شیرینی بخورن و غذاهای به حال سالمتری داره توی تیم هورتونز مثل سوپ و اینا که غذاهای یه مقدار سبکتر، ساندویچ‌ها سبکتر و یه مقدار کمتر فراوری شده است. خب حالا اگه بخوام راجع به چاقی و بیماری‌های مرتبط با رژیم غذایی بگم، آمریکا یه مقدار نرخ چاقیش بالاتره. یعنی آمریکا میشه گفت یکی از بالاترین نرخ‌های چاقی در جهان داره که به عوامل مختلف از جمله به حال همین غذاهای پرکالری و شیوه زندگی کم تحرک نسبت داده میشه. اما کانادا هم همین مشکلات چاقی رو دارن، اما دیابت و بیماری قلبی یه مقدار در کانادا بهتره. حالا چرا؟ به خاطر اینکه کانادایی‌ها کلا به مصرف غذاهای تازه و سالم علاقه بیشتری و تمایل بیشتری دارن و به دلیل اون تنوع فرهنگی باعث میشه که یه مقدار کمتر استفاده کنن از غذای مثلا پرکالری. مردم کانادا هم کلا بیشتر ورزش میکنن و سبک زندگیشون فعالتره. پیاده روی میکنن، دوچرخه سواری میکنن، اسکی میکنن، قایق سواری میکنن. یه مقدار کانادا از نظر مثلا این قضیه مقدار بهتر است. سبک زندگیشون بهتر از به حال آمریکاست. توی کانادا یه مقدار آرومتر غذا میخورن، اما آمریکایی‌ها نگاهشون به غذا مثل یه بنزینه که فقط برن مثلا بزنن و برن پای زندگیشون. خب بچه امیدوارم که خسته نشده باشید از این ویدیو، چون این ویدیو خیلی نکات مهمی داشت که من می‌خواستم بگم که یک فرد کانادایی و یک فرد آمریکایی از صبح که بیدار میشه با صبحونه شروع میکنه، بعد با خوردن شروع میکنه، بعد با خوردن ادامه میده، بعد خلاصه میره تو خیابون جامعه و بعد خلاصه یه تیپی میزنه و ممکنه رفتارهای تو جامعه باهاش بشه و اینا، و همه رو سعی کردم که در قالب یه ویدیو تفاوت‌های بین آمریکا و کانادا رو در این حوزه خلاصه پوشش بدم و ویدیوهایم که خودم اونجا گرفتم توی این قسمتم توی ویدیو بذارم که امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه و حتما ویدیو رو لایک کنید و کامنت بذارید و سابسکرایب کنید که بدونم از این ویدیو دوست داشتید یا نه. اگر که واقعا دوست داشتید من دوباره بعد یه سفر دیگه برم، یه مکزیکی، یه سن لوشای، یه جای دیگه برم، کلمبیایی، برزیلی، آرژانتین، یه جای این کشورهای این پایین برم و تجربه خودم رو اونجا بهتون بگم دیگه توی اون خلاصه پلیلیستی که همین پلیلیست ماجراجویی هست. دمتون گرم بچه‌ها، من منتظر حتما کامنتاتون هستم. دوستتون دارم خیلی زیاد و تا ویدیو بعدی فعلا خدا